تا که دستور الله، دستور قرآن که فعلا از نافذ نشه، تطبیق نشه، در زندگی ما اونجا عدالت نمیاد. کدام کشورهایی که قانون جور کرده غیر از قانون قرآن، هر قدر مساوات باشه اونجا عدالت نیست، اونجا ظلم است. زیرا یکی در خود قانون باید عادلانه باشد. قانون یگانه قانونی که دو عدل است قانون الله است. زیرا الله ذاتی است که و ما الله یرید ظلما للعالمین. عدل یک صفت الله است. الله خودش ذاتی است که عدالت میکنه. اراده ظلم هم به مخلوقات خود نمیکنه. قوت مسلمانان، نیروی مسلمانان به اساس عدل استوار می باشه. نصرت و مدد الله به خاطر عدل می آید. ظلم باشه الله نصرت مدد نمی آید و مؤمنین صاحب عزت نمی باشند. عدالت کردن در اسلام اینقدر مهم است. خب معنای عدل کلگی می فهمه که چی است. به معنای استقامت به حق، یعنی به حق آنچه که الله نازل کرده به او پایداری کردن، به او استقامت کردن، به او عمل کردن. ضد جور و ضد ظلم است. یعنی هر صاحب حقش دادن و حق خود هم گرفتن، اینی را عدالت میگه. هر صاحب حق، الله مثلا به بالای ما چی حق داره، عقیده توحید، ایمانیات، اطاعت از دستورش، عبادتش، این را حقش بدیم، این را عدالت میگه. در ارتباط پیامبر رسالتش قبول کنیم، تابعداری از منهج و طریقش بکنیم، این عدالت است. و هر صاحب حق، اگر پدر است، اگر مادر است، اگر علما است، حقوقش دادن. اگر کسی به بالای ما یک حق داره، خانم است، اولاد است، افراد جامعه است، حقش دادن. و از حق ضایع کردن، حق تلفی اجتناب کردن، این را عدالت گفته میشه. نه ظلم نکردن، یعنی ای تو کار نکنیم که صاحب حقش نتیم، این را عدل گفته میشه. ضدش جور است و ظلم است. الله متعال در سورت حدید ببینین میگه تمام انبیا و کتاب‌های آسمانی به می خاطر آمده که مردم به عدل زندگی کنن، به انصاف زندگی کنن، به قسط زندگی کنن. قسمی که می فرماید لقد ارسلنا رسولنا بالبينات وانزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط. لقد ارسلنا، قسم است الله میگه ما فرستادیم، رسولنا، پیامبرای خود را، فرستادگان خود را، بالبینات، با دلایل واضح و روشن، معجزات، و انزلنا معهم الکتاب، به همراه از اینا کتاب آسمانی را نازل کردیم، والمیزان، احکامی که دو عدالت است او را نازل کردیم، لیقوم الناس بالقسط، تا که تمام انسانیت قائم شود، یعنی زندگیشان جریان پیدا کند به قسط، به عدل و انصاف. یعنی تمام انبیا 1,24,000 پیامبر به خاطر عدالت آمدگی است. و عدالت اینجا اشاره شد چطور میشه که کتاب آسمانی اونجا نافذ شود. کتاب آسمانی تا که دستور الله، دستور قرآن که فعلا از نافذ نشه، تطبیق نشه، در زندگی ما اونجا عدالت نمیاد. کدام کشورهایی که قانون جور کرده غیر از قانون قرآن، هر قدر مساوات باشه اونجا عدالت نیست، اونجا ظلم است. زیرا یکی در خود قانون باید عادلانه باشد. قانون یگانه قانونی که دو عدل است قانون الله است. زیرا الله ذاتی است که و ما الله یرید ظلما للعالمین. عدل یک صفت الله است. الله خودش ذاتی است که عدالت میکنه. اراده ظلم هم به مخلوقات خود نمیکنه. و ما انا بظلام للعبید، نیستم ظلم کننده به بالای بنده های خود. هر قانونی را که الله در زندگی ما وضع کرده دو عدالت است. ظلم از بین بردگی است. هیچ نوع ظلم وجود نداره. بنان تا که قانون در زندگی ما قانون قرآن نباشد و قانونی که پیامبر به ما هدایت دادگی است او نباشه، سنت، اونجا عدالت نیست. حال قوانین های وزیره که شما میبینین مردم ها جور میکنن مخالف قانون قرآن، مخالف قانون اسلام، والله دو ظلم است، 100% ظلم است. دنیا هم از ظلم موج میزنه به خاطر قانون الله نافذ نیست در دنیا و قانون قرآن اونجا وجود نداره. در بعض جا فقط در مورقه است،
در کتاب هاست خلاص، یا در جریده رسمی نشر شدگی است یا در مجله، اما در زندگی مردم نافذ نیست. به می خاطر ظلم موج میزند و ظالم ها را الله بسیار بد میبره. ظالمه انه لا یحب الظالمین، الله ظالم دوست نداره. عادلین الله میگه ان الله یحب المقسطین، الله عدالتکارا را دوست دارد.